به نام خدا، بهنام رجبی هستم، مدرس دوره آموزش حسابداری مقدماتی. بچه‌ها رسیدیم به قسمت 5 از فصل 6 دوره مقدماتی. این جلسه ما در این بخش از فصلمون هستیم و موضوع این جلسه‌مون کدینگ حسابداری شرکت‌های بازرگانیه. مثل دو قسمت پیش که کدینگ حسابداری شرکت‌های خدماتی رو با هم دیگه بررسی کردیم، این جلسه هم قراره که در محیط نرم افزار سپیدار یک نمونه کدینگ شرکت‌های بازرگانی رو براتون بررسی کنم. قبل از بررسی کدینگ باید بهتون بگم که خیلی از مواردی که در این جلسه گفته میشه ممکنه تکراری باشه و اگه قسمت کدینگ حسابداری خدماتی رو دیده باشین یه سری موارد رو ببینید داخل ویدیو که کاملا تکراریه و شاید نکات جدیدی هم لابلاش در ذهن من خطور بکنه داخل ویدیو بهتون بگم. جلسه پیش هم بهتون گفتم، پیشنهاد میکنم هرچند تکراری ولی باز ویدیوها رو ببینین. این تکراری خودش بهتون کمک میکنه در آینده درک بهتری از کدینگ حسابداری، ساختار حسابداری، تجزیه و تحلیل رویدادهای مالی داشته باشین. قبل از اینکه بریم سراغ کدینگ شرکت‌های بازرگانی، اول از همه میخوام بهتون یک دوره پیشرفته رو معرفی کنم، دوره حسابداری بازرگانی که در مجموعه حساب تویو تهیه شده. این دوره رو بهتون خیلی سریع معرفی میکنم، بعد بریم سراغ کدینگ بازرگانی. خب من وارد گوگل میشم و اگه داخل گوگل نام فارسی حساب تویوب بنویسین، گوگل شما رو میبره به وبسایت حساب تویوب. روش کلیک میکنم، حساب تویوب برای من باز میشه. ما یه بخشی رو داریم به اسم دوره‌های آموزشی که شامل دو بخش دوره‌های مقدماتی و پیشرفته است. این دوره‌ای که الان دارین تماشا میکنین دوره حسابداری مقدماتی ماه. یه بخش پیشرفته هم داریم. این بخش پیشرفته شامل دوره‌های متعددیه. بازرگانی خدماتی رو بهتون معرفی کردم، بازرگانی هم دوره‌ایه که بعد از بازرگانی اضافه میشه. روش که کلیک بکنم صفحه دوره باز میشه. فعلا اطلاعاتی در دسترس نیست، یعنی فعلا چیزی نیست. ممکنه شما زمانی که این ویدیو رو دارید میبینین همه این دوره آماده شده باشن، حتی اینجا بیاید کلی دوره دیگه هم ببینین. اما در حال حاضر من چون حساب تویوب مجموعه‌ای که تازه راه افتاده، فعلا این اتفاق نیفتاده. مثلا اگه تو 1403 دارید دوره رو میبینید، حتما این دوره ها اضافه شدن. اما شما در ادامه تماشای دوره حسابداری مقدماتی میتونید وارد آموزش‌های پیشرفته بشید. اینجا به انتخاب خودتون بسته به اینکه تو چه شرکتی قصد دارید استخدام بشین، تو چه حوزه‌ای قصد دارید که وارد بشین، میتونید از بین حسابداری خدماتی، بازرگانی تولیدی، پیمانکاری، بازرگانی خارجی انتخاب کنید و وارد دوره ها بشید و دوره ها رو تماشا بکنید. مثلا تو حسابداری بازرگانی ما یه چرخه کاملی از یک شرکت بازرگانی رو میریم، از افتتاحیه‌اش، رویدادهایی که باید ثبت بشه، طی دوره و رویدادهایی که باید ثبت بشه و پایان دورش، و تمامی این رویدادها قراری که در قالب پروژه‌های عملی ثبت بشن و این خیلی به شما کمک میکنه که به یک درک درستی از فرایند حسابداری در شرکت‌های خدماتی، شرکت‌های بازرگانی یا شرکت‌های خدماتی برسین. و تو این دوره مثلا ما اسناد مختلف ثبت می‌کنیم، گزارشگیری‌های مختلفی داریم، ارائه میدیم، تهیه می‌کنیم، طراحی می‌کنیم و همون اتفاقاتی که در یک شرکت بازرگانی برای یه حسابدار در زمینه حسابداری میفته رو ما یه جورایی شبیه سازی کردیم، در قالب رویدادها میایم ثبت می‌کنیم. اینا هم در محیط نرم افزار ثبت میشه. خب خیلی وقتتون رو نمیگیرم. این خواستم یه معرفی کوتاهی از دوره آموزش پیشرفته بازرگانی چون مرتبط با کدینگ بازرگانی بود داشته باشم براتون. بریم سراغ ادامه درس امروزمون. خب من میرم اسلاید بعدی. من جلسه گذشته یه همچین شکل گرافیکی رو براتون به صورت فرآیندی توضیح دادم، واحدهای مختلفی که شرکت بازرگانی داره، رویدادهایی که اتفاق میافتن، خرید کالا، فروش کالا، پرداختش یا دریافت کالا، از دریافت اون وجه از مشتری، انتقالش به انبار، دریافت و پرداختایی که صورت میگیره، رویدادهای فروشی که اتفاق میفته. اینا به صورت گرافیکی بود، ولی ما تو حسابداری اگه بخوایم این قالب رو بگنجونیم باید یه الگویی داشته باشیم تحت عنوان کدینگ حسابداری که داخل کدینگ اینا رو بزنیم. این جلسه میخوام همین فرایند رو کدینگ بهتون توضیح بدم و اونجا تازه متوجه میشیم که چقدر رویدادها متنوع و زیادن. من برای اینکه بتونم کدینگ رو بهتون نشون بدم نرم افزار سپیدار انتخاب کردم، به دلیل اینکه هم نرم افزاری که رابط کاربری آسونی داره، هم به دلیل اینکه محبوبیت زیادی داره. اکثر کسب و کارها از نرم افزار سپیدار استفاده، حالا نگیم اکثرا، ولی
یه تعداد قابل توجهی از کسب و کار سپیدار دارن. اگه شما بخواین جایی هم استخدام بشین، اون آگهی‌های استخدام رو دقت بکنین، خیلی هاشون نوشتن مسلط به سپیدار یا نرم افزارهای مطرح دیگه، حالا فقط سپیدار نیستش. اما این جلسه قراره که کدینگ رو سپیدار مثل جلسه خدماتیمون بررسی کنیم. همه نرم افزارها از جمله سپیدار بخش حسابداری دارن که ما اگه واردش بشیم یه بخشی داریم به اسم کدینگ حسابداری. سپیدار کدینگش اسمش درختواره حساب‌های، روش که کلیک بکنم یه همچین شمایلی به ما نشون میده. در نگاه اول ما یه سری حساب‌ها رو می‌بینیم که این در واقع همون کدینگ نمونه‌ایه که من براتون آماده کردم و این حساب‌هایی که الان دارین تماشا می‌کنین سطح گروه حساب کدینگ حسابداری مونه، یعنی بالاترین سطح حساب‌هایی که داریم. زیر مجموعه گروه حساب‌های کلمون رو داریم. اگه من به علاوه کنارشو بزنم حساب‌های کل باز میشه. زیر مجموعه حساب‌های کل حساب‌های معینمون رو داریم، یعنی سطح سوم حسابامون میشه حساب‌های معین. نرم افزار سپیدار نرم افزار 4 سطحیه. یه سطح ریزتر هم داره به اسم تفصیلی که اینجا نیومده به دلیل شناور بودنش، اینجا نیومده، ولی یه سطح ریزتر هم داره. بچه‌ها کدینگ‌های حسابداری میتونن بسته به نیاز کسب و کار متفاوت باشن. مثلا ما کدینگ حسابداری تو نرم افزارهای دیگه ممکنه 5 سطحی هم داشته باشیم، ممکنه 6 سطحی هم داشته باشیم. 3 تا سطح اول که میشه گروه حساب کل و حساب معین یکیه، مشترکه. حالا تو بعضی حسابا، بعضی نرم افزارها ما تفصیلی سطح 1 داریم، تفصیلی سطح 2 داریم، تفصیلی سطح 3 داریم، بسته به اینکه اون کسب و کار چه کاری داره انجام میده، چه نیازایی داره، چه خروجی گزارشاتی لازم داره، ممکنه ما کدینگمون سطوح متعددی داشته باشه. سپیدار مثلا 4 سطحیه، بیشتر از 4 سطح هم نمیشه، ولی اکثر کسب و کار همون 4 سطح کارشون رو راه میندازه، مگر حالا نیازهای خاصی داشته باشن، مثلا از نوع شعب باشن یا در واقع گزارشات تفکیک شده ای از بخش‌های مختلف بخوان. اون یه مسائلی که من چون خودم مثلا در بازار نرم افزارهای مالی فعال هستم، با کسب و کارهای زیادی صحبت میکنم، یه جورایی باید اون نیاز اون کسب و کاره بررسی بشه. یه موقع است با کدینگ حسابداری پوشش داده میشه، یه موقع است با سیستم‌های دیگه‌ای که در کنار سیستم حسابداری میان، مثل سیستم فروش، سیستم انبار پوشش داده میشه. خیلی بستگی و متغیره، یعنی بستگی داره به اینکه اون کسب و کار چی میخواد. ولی استانداردش همون 4 سطحه که کارمون رو جواب میده. بیشتر از اون هم اشتباه نیست، ولی بسته به نیاز کسب و کاره. بچه‌ها وقتی صحبت از کدینگ حسابداری میکنیم، یعنی اینکه حساب‌های ما هر کدوم یه عنوانی دارن. مثلا دارایی‌های جاری که گروه حساب ما یه عنوان داره به اسم دارایی‌های جاری. کدینگ میاد در کنار اون دارایی‌های جاری یه کدی هم بهش اختصاص میده، برای ساده تر شدن، برای سیستمی تر شدن، برای طبقه بندی راحت تر میاد یه کدی هم اختصاص میده. ببینید مثلا کد دارایی‌های جاری تو سپیدار 11. زیر مجموعش که میشه حسابای کل، تمام حسابای کل زیر مجموعش با اون 11 بالا شروع شدن، خودشون هم یه دو رقم دیگه هم گرفتن. زیر مجموعش که میشه حساب معین مربوط به اون حساب کل مربوط به اون گروه حساب، باز 11 گروه حساب داره، 10 حساب کل رو هم داره، خودش صرف 1 هم گرفته، صرف 2 هم گرفته و به همین شکل این کدینگ شکل گرفته. تو بعضی نرم افزارا میبینی اینا تک رقمی ان، یعنی این یک، اینم مثلا یک، اینم یک، و در نهایت حساب معین ما کدش میشه 111. اینم یه محدودیته. این به نظر من خیلی جالب نیست. حالا تو بعضی نرم افزارا دیدم، ولی این باعث میشه که ما داخل هر حساب کلمون بیشتر از 10 تا معین نتونیم بسازیم و یه جورایی یه ذره محدود میکنه. ولی دو رقم اوکی. من تا حالا ندیدم کسب و کاری اگر رویه ی حسابداریشو درست رفته باشه بیشتر از 2 رقم، یعنی بیشتر از 99 تا حساب توی حساب کل خودش نیاز باشه بسازه. البته دیدم که شرکتی رویه اشتباهی رفته، اینجا مثلا کلی حساب معین ایجاد کرده و دچار محدودیت شده، رسیده به 99 تا، ناچار شده دوباره حساب کل جدیدی بسازه که کلا این باعث میشه کدینگ حسابداری ماهیت اصلی که مربوط به گزارش دهیشه دچار خطا بشه، دچار اشتباه بشه و بعدن خود شرکت و حسابدار دچار دردسر میشه تو گزارش دهی‌ها. خب این توضیحات کلی بود که من خدمتتون دادم. این جلسه قراری که بیام تک تک گروه حسابای کل و حسابای معین رو بهتون معرفی کنم. از گروه حساب شروع می‌کنم. یه معرفی اجمالی داشته باشیم. دارایی‌های جاری، دارایی‌های شرکت که قابلیت نقدشوندگی زیر 1 سال دارن، دارایی‌هایی که قابلیت نقدشوندگی بالای 1 سال دارن. بدهی‌های جاری، بدهی‌هایی که باید زیر 1 سال پرداخت بشن. بدهی‌های غیر جاری هم بدهی‌هایی که باید
بالای یه سال بر اساس برآوردی که ما داریم پرداخت بشن. حقوق مالکانه یا حقوق صاحبان سهام میشه اون بخش سمت چپ ترازنامه ما که مربوط به سهامدارا، سهام‌ها رو مشخص میکنه، سود انباشته، سود جاری، اندوخته‌ها رو مشخص میکنه. حالا بازش میکنم بهش میرسی. گروه حساب فروش کلا حساب‌های مربوط به فروش و درآمدهای عملیاتیمون رو نشون میده. بخش جدیدی که نسبت به شرکت‌های خدماتی داریم بهای تموم شده کالای فروش رفته هست که خب ما تو شرکت خدماتی چون کالای ملموس نداریم و خدماتی که داریم به مشتری ارائه میدیم قبلا خودمون نخریدیم، بهای تموم شده نداره. ولی توی فعالیت بازرگانی ما وقتی یه کالا رو میفروشیم خودمون هم خریدیمش و یه بهای تموم شده برای خودمون داشته که اینجا تو این گروه حساب منظورش می‌کنیم. هزینه‌های عملیاتی میشن تمام هزینه‌هایی که در راستای فعالیت عملیاتی اون شرکت پرداخت میشن تا اون شرکت بتونه به فعالیت خودش ادامه بده و کسب درآمد کنه. سایر هزینه‌ها و درآمدهای غیر عملیاتی میشن هزینه‌ها و درآمدهایی که اون شرکت داره به دست میاره از پول خودش، از اون دارایی‌هایی که سرمایه‌گذاری کرده ولی در راستای فعالیت عملیاتی نیستن. مثالش رو براتون جلسه قبلم زدم. مثلا ما کارمون ارائه، حالا اینجا بازرگانیشو براتون مثال بزنم، مثلا ما کارمون کار فروش موبایل ولی میریم یه خونه‌ای می‌خریم، سرمایه‌گذاری می‌کنیم، یه وامی به یه شرکتی میدیم، توی یه شرکتی سهام می‌خریم. اینا همش میشه سرمایه‌گذاری‌هایی که در راستای فعالیت عملیاتی نیست و اگه ضرر کنیم میایم تو هزینه‌های غیر عملیاتی، اگه سود کنیم میایم تو درآمدهای غیر عملیاتی شناساییش می‌کنیم. گروه حسابای انتظامی هم جاییه که ما اسناد تضمینی به نفع و به عهده شرکتمون یا حسابای واسطی که در طی فرآیند و رویه حسابداریمون نیاز داریم و اینجا ایجاد میکنیم و ازشون استفاده میکنیم. بازش میکنم بعداً براتون توضیح میدم. اول بریم سراغ اولین گروه حساب، دارایی‌های جاری. بازش که بکنیم یک لیستی از حسابای کل برام میاد. موجودی نقد و بانک حسابیه که خب موجودی‌های بانک و صندوق و کارتخوان و تنخواهمون رو نگه می‌داره. سپرده‌های کوتاه مدت میشه سرمایه‌گذاریایی که زیر 1 سال داریم. حساب و اسناد پرداختنی تجاری میشه بدهی‌های ما در راستای فعالیت عملیاتی شرکت. تجاری یعنی همون فعالیت عملیاتی. سایر حساب و اسناد دریافتنی میشه ببخشید من گفتم بدهی‌ها. طلبای ما، سایر حساب دریافتنی یعنی طلبای ما در راستای فعالیت عملیاتی شرکت. اینجا میشه طلبای ما در راستای فعالیت عملیاتی شرکت نیستش. حالا یا بعضی جا می نویسن سایر حسابا یا می نویسن غیر تجاری. بچه من این جلسه مجبورم دونه دونه حسابا رو براتون بخونم و بعد اون ماهیتش رو یا مثلا کاربرد و استفادهش رو براتون توضیح بدم. قطعا دچار اشتباه میشم. من جلسه قبلم ویدیوی کدینگ خدماتی که داشتم نگاه می‌کردم کلی جاها توپق زدم، کلی جاها ممکنه اشتباه خونده باشم، ولی دقت کنید که اون خودتونم یعنی یه تجزیه و تحلیل داشته باشین روی حساب. ممکنه من اشتباه کنم و متوجه اشتباه هم نشم چون دارم خیلی سریع تون میخونم. قطعا این اشتباه صورت میگیره. و سرمایه‌گذاری کوتاه مدت یعنی هر سرمایه‌گذاری که شرکت توی بانک داشته، بورس داشته، شرکت‌های دیگه داشته و در این سرمایه‌گذاری زیر 1 سال بوده قراردادش. موجودی انبارها، ببین تو شرکت‌های خدماتی ما موجودی انبار نداشتیم چون کالای فیزیکی ندارن، پس انبار هم ندارن. ولی بازرگانی‌ها چون کالا می‌خرن، دپو می‌کنن، نگهداری می‌کنن و بعداً به فروش میرسونن، زمانی که دارن نگهداری می‌کنن تو بخش موجودی انبارها کالاشون نگهداری میشه. سفارشات و اقلام در راه مربوط میشه به شرکت‌هایی که بیشتر تو حوزه واردات دارن فعالیت میکنن. یه سفارش گمرکی رو میذارن، اون سفارش در لحظه‌ای که ثبت میشه تا به دست شرکت‌ها برسه یه سری هزینه‌ها با خودش داره که این هزینه‌ها رو اینجا آورده و اینجا نگهداری میشه. بعداً بهش میرسیم. یه دوره داریم تحت عنوان بازرگانی، حسابداری بازرگانی خارجی. اون حسابداری بازرگانی خارجی ساختارش رو این بخش خیلی تمرکز داره بچه‌ها، یعنی خیلی با این حسابا کار داریم و کلی حساب دیگه هم البته هست که باید بسازیم. تو دوره پیشرفته بازرگانی خارجی 2 تا دوره داریم برای بازرگانی. یه دونه بازرگانی معمولی داریم، یه دونه بازرگانی خارجی داریم. اونایی که واردات دارن میشن بازرگانی خارجی که اینجا با این حسابا خیلی ما کار داریم. پیش پرداختا یعنی ما هزینه هایی که پرداخت کردیم در ازاش خدمات یا محصول خودمون یا کالای خودمون رو دریافت نکردیم، جزء طلب ما از اون تامین کننده میشه که این پیش پرداختا رو بهش دادیم. دونه دونه بازش میکنم. موجودی نقد و بانک اگه باز بکنیم،
موجودی صندوق ریالی و ارزی داره. اگه صندوق‌های مختلف داریم موجودی نقد نگهداری می‌کنیم، چه به صورت ریالی چه خارج از ارز ریال و ارزهای دیگه مثل دلار، یورو، درهم، یوان و هر ارز دیگه اینجا میتونیم بیاریم. جلسه قبلم گفتم ممکنه ما مثلا 2 تا صندوق داشته باشیم، بیایم به ازای صندوق یورویی یه دونه صندوق بسازیم، به ازای صندوق مثلا یوان یه دونه حساب بسازیم. اشتباه نیست، میتونین تجمیعی بزنین، میتونین جدا بزنین. تنخواهدار اگه داریم به تنخواهدار اگه موجودی دادیم چه ریالی چه ارزی میایم توی این حساب نگهداری میکنیم. بانکامون رو توی این حساب نگهداری میکنیم. بچا یه شرکت ممکنه 10 تا بانک داشته باشه، همشون توی یه حساب معین نگهداری میشه، ولی در سطح تفصیل میاد اینا جدا میشه. اینو یادتون باشه. اینجا دیگه من تفصیلی رو بهتون توضیح نمیدم، ولی بعدن که بریم سراغ ثبت رویدادهای خزانه میبینید که این تفصیله که میاد جدا میکنه. تو فصلهای بعدی حتما در مورد تفصیل خیلی بیشتر صحبت خواهیم کرد. موجودی بانک هم 2 بخش ریالی و ارزی. اگه حساب ارزی داشته باشیم اینجا، ریالی داشته باشیم اینجا. موجودی کارتخوان، اگه ما کارتخوان داشته باشیم، اگه تا حالا دقت کرده باشیم و دیده باشین، کارتخوان معمولا مشتری که کارت میکشه یه تایمی طول میکشه، از 2 ساعت تا مثلا 24 ساعت طول میکشه تا اون مبلغه از موجودی بانک ما بیاد، از موجودی داخل کارتخانه ما بیاد به بانک ما بشینه و اون مدت زمانی که هنوز به بانک ما نشسته ولی مشتری کارت کشیده رو تو حسابی به اسم کارتخوان میایم شناسایی میکنیم. وجوه بین راهی وجوهی هستن که مشتری توی تایمی بر ما واریز کرده ولی هنوز به حساب نیومده بشینه، مثلا 1-2 روز طول میشه، میایم تو بین راهی ثبتش میکنیم. موجودی واریزنامه های ارزی، یه سری واریزی داشتیم که ارزی بودن، حالا این توی بازرگانی خارجی حتما براتون بیشتر بازش میکنم و توضیح میدم. فعلا اگه بگم میذاره هم توضیحش طولانیه هم یکم ممکنه گیج کننده باشه. سپرده‌های کوتاه مدت سپرده‌های زیر 1 سال بودن، مثل سپرده‌های گمرکی، سپرده ضمانتنامه‌های بانکی، شرکت در مناقصه. سپرده گمرکی خب یه سپرده ما نزد گمرک داریم، ضمانتنامه بانکی میایم یه سپرده یا یه مبلغی رو نزد بانک بلوکه میکنیم. سپرده شرکت در مناقصه بابت شرکت در مناقصه یه سپرده رو بلوکه میکنیم. سپرده بیمه، حسن انجام کار، اینا مواردی هستن که یه جورایی دارایی ما محسوب میشن، شاید ازشون نتونیم در اون نقطه استفاده بکنیم ولی جزو دارایی های ما هستن و ازشون باید استفاده بکنیم. بعد دیگه چی داریم؟ حسابا و اسناد دریافتنی تجاری، یعنی طلبای عملیاتیمون که باز خودش میشه طلبای عملیاتی. چکایی که نزد صندوق گرفتیم از مشتریا و نبردیمش بانک، چکایی که بردیم و در انتظار وصول اسناد واخواست شده میشه چکایی که بردیم بانک، موعد وصولش رسیده ولی برگشت خورده. ذخیره مطالبات مشکوک الوصول، یعنی آخر سال رسیده یه سری تعدیلات و اصلاحات اومدیم زدیم. یکیش میشه مطالبات مشکوک الوصولی که یه پیش بینی انجام دادیم از تمامی طلبامون که مثلا 10%، 15%، 20% وصول نخواهد شد و براش یه ذخیره گرفتیم. این هم داستان خودشو داره، حتما توی دوره‌های پیشرفته بهتون میگم. آخر سال ما یه سری فرآیندها داریم بعد انجام بدیم، یکیش میشه مثلا ذخیره مطالبات مشکوک الوصول. سایر حساب و اسناد دریافتنی میشه همون طلبای ما ولی نه در راستای فعالیت عملیاتی، مثل مساعده حقوق کارکنان. وقتی یه کارمندی میاد جلوتر از موعد حقوقش از ما پولی میگیره به ما بدهکار میشه. وام کارکنان خب به ما بدهکار میشن. جاری شرکا، ممکنه یه شریکی بیاد یه پولی رو از شرکت قرضی برداره و اونو بخواد بعداً پس بده. سایر حسابا و اسناد دریافتنی، هر چیزی که جزو این بالایی‌ها نبود ولی جزو باز اسناد دریافتنی بود و غیر عملیاتی بود اینجا میاریم. کسر صندوق، صندوق کسری اومده، صندوقدار وقتی شماره شده صندوقش یه مبلغی مغایرت داره، حالا با تصمیم مدیریت یا به عنوان هزینه ثبت میشه یا به عنوان کسب صندوق ثبت میشه، از حساب صندوقدار در نهایت کسب میشه و اون صندوقداره باید پولشو بده. ودیعه اجاره، یعنی ما یه پیش پولی دادیم بابت یه مکانی و الان اونجا ساکن هستیم، اون ودیعه خب یه جورایی طلب ماه و تا زمانی که اون موعد قراردادمون نرسیده نزد مجر میمونه، بعداً دوباره به ما برمیگرده. خسارات قابل دریافت از بیمه، اتفاقی افتاده، بیمه اومده برآوردی کرده، خسارتی رو باید به شما پرداخت بکنه، توی این بخش شناساییش میکنین. خب این بخش رو من میبندم. بخش بعدی میشه سرمایه‌گذاری‌های کوتاه مدت
که اگه بازش بکنم کلا اینجا یه دونه معین داره، سپرده های کوتاه مدت نزد بانک. ما یه حساب بانکی ساختیم، یه سرمایه گذاری انجام دادیم، زیر 1 سال بوده، اینجا شناساییش میکنیم. موجودی انبارها اگه بازش بکنم موجودی انبار داره و ضایعات. اینجا خب میتونیم موجودی معینای زیادی داشته باشیم، بسته به اینکه چند تا انبار داریم به ازای هر انبار میتونیم یه موجودی انبار بسازیم. و زمانی که خرید میکنیم بچه‌ها اینم بستگی داره که اون شرکت بازرگانی روش نگهداری موجودی کالاش چیه. 2 مدل داریم، دائمی داریم، ادواری داریم. تو مدل ادواری ما موجودی کالامون رو میبریم تو حساب خرید میشونیم، توی مدل دائمی میبریم تو موجودی انبار میشونیم. اگه بپرسید کدومش، اگه سوال اینه که کدومش بهتره و استفاده میشه، معمولا دائمی استفاده میشه دیگه. ادواری معمولا الان خیلی کمتر استفاده میشه، شاید در سطح نرم افزاری فروشگاهی بیشتر استفاده بشه. الان شرکتی ها اکثرا دیگه دائمی شدن و دائمی کلی مزایا داره، در لحظه میتونه به ما گزارش ریالی از موجودی انبار بده، ثبتاش منطقی تر و راحت تره و کلا الان شرکت ها رفتن به سمت دائمی شدن. بعدن توی دوره بازرگانی اینو تفاوت، البته شاید توی دوره چیزام بهتون بگم، یعنی همین مقدماتی فصل مربوط به انبار حتما اینو براتون توضیح میدم، یادم نبود که اونجا هم اینو داریم. خب بریم سراغ سفارشات اقلام در راه. ببینید یه سفارشی که ما میدیم، فرض کنید بخواید یه کالایی رو وارد کنید، قبل از هر چیزی ثبت سفارش میکنید، یه پرداختی رو به اون شرکت خارجی دارین. اون کالا فقط پولی که ما پرداخت میکنیم به شرکت با اون پوله به دست ما نمیرسه، هزینه حمل و نقل اون ور داره، ترخیص داره، بیمه داره، عوارض داره، حق العمل داره، نمیدونم کلی هزینه‌های مختلف. اونم بستگی به ماهیت کالاه. مثلا مواد خوراکی ممکنه فرآیند خودش رو داشته باشه، مواد الکترونیکی، کالاهای الکترونیکی فرآیند خودش رو داشته باشه، خیلی بستگی به ماهیت کالا داره. ولی اون کالا، فرض کنید یه موبایل رو می‌خواید وارد کنید، $1000 از اون شرکت خارجی دونه‌ای می‌خرین و تا زمانی که برسه به دست شما $5000 هم مثلا هزینه‌های حمل و نقل و گمرک و ترخیص و مالیات و همه اینا براش اتفاق افتاده و در نهایت با مبلغ $6000 میرسه دست شما اون 20 عدد موبایل. 20 تا بوده، حالا یه دونه نبوده. و اون 20 عدد موبایل در نهایت با مبلغ $6000 برای شما میاد تو انبار میشینه، یعنی $6000 برای شما تموم شده و اینا همش اینجا نگهداری میشه تا هزینه‌ها بر اساس یه اصولی سرشکن بشه روی موجودی کالا. حتما تو دوره پیشرفت بهتون میگم، اگه توضیح بدم میذاره شاید گیج بشید قاطی کنید. پیش پرداختا، هزینه‌هایی که ما پرداخت کردیم هنوز کالا خدماتی دریافت نکردیم. پیش پرداخت هزینه‌ها، خب جلوتر ما اومدیم یه پولی بابت هزینه‌ها دادیم. پیش پرداخت مالیات پایان دوره شده، هنوز موعد قطعی شدن مالیاتمون نرسیده ولی ما یه بخشی از هزینه‌های مالیاتمون رو ممکنه پرداخت کرده باشیم. پیش پرداخت اجاره، باز این ممکنه اجارهمون رو جلو پرداخت کرده باشیم، بگیم مثلا اجاره 1 سال یه جا دادیم به مجرمون. بعد پیش پرداخت و هزینه سود و کارمزد وام ها، اینم شما زمانی که بخواید وام بگیرین بانک آپشن‌های مختلفی ممکنه جلوتون بذاره. یکی از مواردی که هست میگه مثلا یه پولی رو یه موقع یه تایمی بخوابون به حساب، 3 ماه بذار بمونه، بعد از 3 ماه مثلا من 4 برابر اون مبلغ بهت وام میدم. این مدل پیش پرداخت میشه که خب اینجا برام اومده شناساییش کرده. پیش پرداخت مالیات ارزش افزوده و عوارض ارزش افزوده، باز میشه اون مالیات ارزش افزوده‌ای که ما جلوتر دادیم و هنوز قطعی نشده، ممکنه یه مبلغی ازش برگرده به خودمون، این میشه اون ارزش افزوده. بعداً در موردش بیشتر تو دوره مالیات صحبت خواهیم کرد. پیش پرداخت بیمه دارایی، باز جلوتر ما یه پیش پرداختی بابت بیمه دارایی پرداخت که کلا پیش پرداخت یعنی مبلغی رو پرداخت کردیم، حالا یا قطعی نشده یا در ازاش هنوز خدمات و کالایی دریافت نکردیم. خب بخش دارایی‌های جاریمون تموم شد. بخش دارایی‌های غیر جاری میشه دارایی‌های ثابت مشهود، هم دارایی‌هایی که ما در یک کسب و کار میتونیم داشته باشیم: ماشین، زمین، ساختمان، ملزومات، ماشین‌آلات و موارد دیگه. استهلاک انباشته میشه اون هزینه‌های استهلاکی که برای دارایی‌هامون ماه به ماه یا سال به سال محاسبه می‌کنیم. یه دوره پیشرفته داریم تحت عنوان دارایی ثابت که تو اون کامل این فرآیند رو بهتون آموزش میدیم. دارایی ثابت نامشهود مثل مشهود میمونه، فقط اینا دارایی هایی هستن که فیزیکی نیستن،
ملموس نیستن، مثلا سرقفلی، مثل حق برند، مثل حق الاختراع، حق امتیازا، یه سری چیزا که ارزش ریالی دارن ولی ملموس نیستن، نمیتونیم ببینیمشون. سپرده ها و مطالبات بلند مدت که خب میشه سرمایه گذاری هایی که بالای 1 سال صورت گرفته و سایر دارایی ها، همه یه چیزایی که در دسته‌بندی های بالا نمی گنجه آوردتش توی سایر دارایی ها بهش میپردازیم. بریم سراغ دارایی های ثابت مشهود. خیلی ساده است. زیر مجموعه زمین داره، ساختمان داره، تأسیسات داره، وسایل نقلیه داره، کامپیوتر داره، اساسیه داره. این الان کامل نیست. ببین شما دسته‌بندی دیگه‌ای هم داشتید، میتونید بر اساس اون جداولی که استانداردهای دارایی ثابت مشخص کرده معینش رو تعریف بکنید و اونجا دارایی هاتون رو بزنید. حساب کل بعدی میشه استهلاک انباشته که خب بر اساس همه این گروه هایی که ما داریم برای دارایی هامون بعد استهلاک انباشته شون هم بسازیم. اگه دقت کنید زمین نداره، اینو زمین جزء دارایی هایی که استهلاک نداره. دیگه چی داریم؟ دیگه دارایی های ثابت و نامشهود داریم، دارایی هایی که ملموس نیستن، نرم افزار، حق امتیاز، سرقفلی، برند، سایر حق الامتیازها، چیزایی که هست. مثلا اگه یک کسب و کاری دامنه وبسایت داره، دامنه وبسایتش رو اینجا میتونه بیاره. مثلا تلفن رندی داره، اینجا بیاره. چیزایی که ملموس نیستن ولی وجود دارن و از نظر ریالی هم ارزش دارن. مثلا یه چیزی مثل دامنه، شاید بگیم ما باید اینجا چند قیمتشو بزنیم، باید ارزش گذاری بشه و اینجا بر اساس اون ارزش گذاری که شده بیاد ارزشش ثبت بشه. سپرده ها و مطالبات بلند مدت، سرمایه گذاری هایی که بالای 1 سالن، مثل سرمایه گذاری های بانکی یا حساب های دریافتنی بلند مدت، یعنی طلبایی که ما داریم ولی بالای 1 سال قراری که موعدش برسه. خب اینم از این. سایر دارایی ها چیه؟ حساب های بانکی مسدود شده، اموال مسدود شده، دارایی های بلا استفاده و حق امتیازها و ودایع. با حساب بانکی مسدود شده که یعنی حالا در طی یه شکایت، یه اتفاقی حساب بانکیمون مسدود شده ولی همچنان این موجودی حساب دارایی ما محسوب میشه ولی فقط مسدود شده، نمیتونیم استفاده کنیم. اموال مسدود شده هم باز به همین شکله، به هر دلیلی یه اموالی مسدود شده و الان قابل استفاده نیست. دارایی های بلا استفاده یعنی دارایی هایی که از همین دسته دارایی های ثابت ما هن ولی الان استفاده نمیشن. مثلا یه کامپیوتری که الان ما داریمش، گذاشتیمش یه گوشه، فعلا استفاده ازش نمی کنیم، سالم هم هست، داره کار میکنه ولی ما استفاده نمی کنیم، بلا استفاده شده، میتونیم تو این حساب منظورش کنیم. حق و امتیازها و ودایع هم که اینجا آورده، باز حق و امتیازهایی که جنبه سایر دارن، میتونن مثلا نمیدونم اینجا چیا رو میتونیم بیاریم، چون یه بخش نامشهود هم داریم که اینجا حق الامتیازمون رو آوردیم. حالا اینجا خودش باز یه سایر داره، بعد دوباره اومده اینجا هم یه حق الامتیاز ساخته. فکر نمی کنم این دوتا خیلی با هم فرقی داشته باشن، چه اینجا سایر بزنیم چه اینجا بزنیم خیلی مهم نیست. خب اینم از دارایی های غیر جاریمون. بریم سراغ بدهی های جاری، بدهی هایی که ما داریم به مجموعه ها و اشخاص مختلف و زیر 1 سال باید پرداخت بشن. بازش که بکنیم لیست گروه حسابایی که میشه حسابا و اسناد پرداختنی تجاری، یعنی بدهی های عملیاتی ما، سایر حساب های پرداختنی تجاری بازم همون بدهی ها میشه ولی در راستای فعالیت عملیاتی شرکت نیستن. پیش دریافت رو داریم، یعنی مبالغی که ما دریافت کردیم ولی در ازاش هنوز کالا یا خدماتمون رو ارائه نکردیم، یه جور بدهی برای ما محسوب میشن. ذخیره مالیات، پایان دوره رسیده و هنوز به اون موعد رسیدگی مالیاتی ما نرسیده، مالیاتمون هنوز قطعی نشده، ولی برای اینکه بتونیم یه برآوردی از سود و زیان دقیق خودمون داشته باشیم باید یه ذخیره‌ای رو طبق نرخایی که ما درش قرار داریم بسته به شخص حقیقی یا حقوقی بودن یا گروه مالیاتیمون نرخمون رو محاسبه می‌کنیم، بر اساس سود و زیانمون ذخیره مالیاتمون رو پایان سال می‌گیریم. اینو حتما تو دوره‌های پیشرفته زمانی که داریم چرخه‌های حسابداری رو با هم تکمیل می‌کنیم بهش میرسیم. توی دوره مقدماتی بچه‌ها ما چرخه حسابداری نداریم. من براتون حسابداری‌های انبار و فروش و اینا رو میگم ولی چرخه حسابداری توی دوره پیشرفته خواهد بود. سایر ذخایر مثل ذخیره مرخصی کارکنان، مثل سایر ذخیره‌هایی که ممکنه پیش بیاد، این تو حسابداری حقوق دستمزده. ما طبق قانون کار کارمندامون
ذخیره دارن یعنی مرخصی دارن به صورت ماهانه هر کارمند در ازای هر کارکرد ماهانه‌اش. البته اگه کامل کار بکنه اون ماهو 2 روز و 3 ساعت و 40 دقیقه مرخصی باید بگیره. مرخصی ها میتونن استفاده نشن، آخر سال به کارمند پرداخت بشن، میتونن هم پرداخت بشن ولی یه بخشیشون هم ذخیره بشه. اون بخشی که ذخیره میشه و منتقل میشه به سال جدید توی این حساب نگهداری میشه. تو حسابداری حقوق دستمزد باز اینو براتون خواهم گفت. تموم شد این؟ آره تموم شد. بریم سراغ بدهی‌های غیر جاری. بدهی‌های غیر جاری میشه بدهی‌هایی که ما با اشخاص مختلف داریم ولی موعدش بالای 1 ساله. 3 تا حساب کل داره: حساب و اسناد پرداختنی بلند مدت. زیر مجموعهش میشه حساب‌های پرداختنی بلند مدت، یعنی بدهی‌هایی که ما باید بالای 1 سال پرداخت کنیم. اسناد پرداختنی بلند مدت، چکایی که سررسیده بالای 1 سال صادر کردیم و باید پرداخت کنیم. اسناد پرداختنی بلند مدت ارزی، اسنادی که به هر شکلی نشون دهنده بدهی ما به شخص یا شرکتی هن و این بدهی ما به صورت ارزیه. حساب کل بعدی میشه تسهیلات مالی دریافتنی بلند مدت. وامایی که از بانک‌ها گرفتیم، چه تسهیلات مالی که از بانک‌ها گرفتیم، چه وامای سلفی که گرفتیم، چه فروش اقساطی که یعنی ما یه خرید اقساطی داشتیم و الان باید قسطاشو بدیم. حالا از اشخاص مختلف، شرکت‌های مختلف قطعاً این خرید اقساطی ممکن اتفاق بیفته. در مورد وام سلف هم اگه بخواید بدونین چیه، چون جلسه مربوط به خدماتی هم توضیحش دادم، مربوط میشه به تسهیلاتی که بانک‌ها به مجموعه‌های تولیدی میدن. حالا تو بازرگانی‌ها این وجود نداره. تولیدی‌ها بعضا برای اینکه بتونن یه کالایی رو تولید بکنن، اگر اون کالا هنوز در وضعیت تولید نشده باشه و اون شرکت قدرت تولید اون کالا رو از نظر مالی نداشته باشه، یعنی نیاز به گردش مالی بابت خرید مواد اولیه و حالا ساختش و این داستانا داشته باشه، بانک‌ها میان با توجه به سابقه اون شرکت، شهرت اون شرکت، این کالاهای تولید نشده اون شرکت تولیدی رو پیش خرید میکنن و پولش رو به اون شرکت میدن. البته که خب در ازای یه سری کارمزدایی که از اون شرکت ها میگیرن این اتفاق میفته و بهش میگن تسهیلات سلف. داخل گوگل بزنید خیلی مطالب در موردش هست که بخونید. جالبه، بد نیست اگه اطلاع داشته باشین. خیلی کم پیش میاد شرکت استفاده کنن ولی در هر صورت وجود داره. و ذخیره مزایای پایین خدمت کارکنان مربوط به حسابداری حقوق دستمزد. وقتی یه کارمندی میاد پیش ما کار میکنه، ما بر اساس قانون کار باید بهش در ازای کارکرد 1 ساله‌ای که داشته و به نسبت کارکرد 1 سالش یه حق سنواتی رو پرداخت بکنیم که این حق سنوات میتونه در پایان سال پرداخت بشه، میتونه ذخیره بشه. اگه پرداخت بشه که تموم میشه میره، اگه ذخیره بشه و همینجوری انباشت بشه، خب پایان تصفیه حساب اون کارمندی ذخیره مزایای سنوات بهش پرداخت میشه. بچه‌ها یه نکته بگم، توی این قسمت‌های مربوط به کدینگ حسابداری، این کدینگ‌ها نمونه هستن و صرفاً حالا همینو برندارید کپی پیست کنید بگید دیگه تمومه. شما خواستید میتونید حساب ازش کم کنید، حساب اضافه رو میتونید حساب بهش اضافه کنید. بسته به نوع اون کسب و کار کدینگ میتونه متفاوت باشه، حسابای بیشتر یا کمتری داشته باشه. خب بدهی‌های غیر جاری رو تموم کردید، من خودم میرم یه استراحتی میکنم، بقیه‌اش رو ادامه میدم. پیشنهاد میکنم شما هم یه استراحتی انجام بدید، 10 دقیقه بعد ادامهش رو با هم دیگه بریم جلو. من برگشتم. بریم سراغ گروه حساب حقوق مالکانه یا بهش میگیم حقوق صاحبان سهام. تو حالا کدینگ من اسمش حقوق مالکانه است. بازش که بکنم چند تا حساب کل داره: سرمایه داره، اندوخته قانونی داره، سایر اندوخته ها، سود و زیان انباشته، سود و زیان جاری. سرمایه همون حسابیه که ما سهامدارامون رو میایم داخل شناسایی میکنیم و تسهیم میکنیم، سهم هر کدوم رو مشخص میکنیم، در حساب معینش میایم ثبت میکنیم. ببینید حساب معینش هم همون همنام حساب کلشه، در واقع همون کارا در انجام میده، فقط بابت اینکه بتونه ریستر بشه یه حساب سرمایه هم زیر مجموعه حساب کلش اومده ساخته شده. اندوخته قانونی هم ما بر اساس استانداردهای حسابداری اندوخته همیشه باید پایان سال شرکت تا یه میزان مشخصی که برسه هر سال ذخیره بکنیم. تو حساب اندوخته قانونی میام شناساییش میکنیم. سایر اندوخته‌ها، حالا شرکت‌ها به تناسب نوع فعالیت و نیازایی که دارن ممکنه اندوخته‌های دیگه‌ای هم مثل اندوخته توسعه و تعاون، اندوخته احتیاطی و سایر اندوخته‌های دیگر رو داشته باشن که اینجا میتونن حسابشو بسازن و شناسایی بکنن. در واقع اندوخته‌ها بعداً توضیح بهتون میدم چیا هستن.
سود و زیان انباشته و جاری. ببینید خب یه کسب و کار، حالا فرق نداره خدماتی، بازرگانی، تولیدی یا پیمانکاری، آخر سال یه سود و زیانی داره که این سود و زیان یک سال مالیشه. این حساب کتاب درآمداشو که میکنه، هزینه‌ها رو ازش کم میکنه، بهای تماشاگری که ازش کم میکنه، یه عددی میمونه. اون در نهایت یا میشه سودش یا میشه زیانه اون کسب و کار. اگه مثبت باشه بستانکار باشه سود میشه، اگه بدهکار باشه یا منفی باشه زیان میشه برای اون شرکت. میاد رو سود و زیان جاری میشینه، بعد حالا ممکنه یه سری تعدیلات و اصلاحات روش اتفاق بیفته، در نهایت به سود و زیان انباشته که نشون دهنده سود تجمیع شده سالهای قبلم هست اضافه میشه و اونجا بسته میشه. اینم حقوق مالکانه. گروه حساب فروش، گروه حسابیه که کلا ما درآمدامون رو میایم اینجا شناسایی میکنیم. 2 تا حساب کل داره، فروش و سایر درآمدها و هزینه‌های عملیاتی. حساب فروش که اگه بازش بکنیم ببینید اینجا فروش داخلی داریم، فروش خارجی داریم. فروش داخلی یعنی فروش داخل ایران، فروش خارجی یعنی فروش بیرون از ایران. ممکنه صادرات هم داشته باشه شرکت بازرگانی که میتونه تو حساب جداگونه‌ای شناساییش بکنه. البته باید این کار انجام بده، چون یه سری گزارش‌های قانونی مثل ارزش افزوده و خرید فروش فصلی یا ماده 169 و اینا هستن که این گزارش تفکیک شده رو میخوان از ما. فروش خدمات هم میتونه یه شرکت بازرگانی داشته باشه، یعنی بازرگانی خدماتی باشه. برگشت فروش حالا از هر نوعی که باشه اثر کاهنده روی فروش داره، تخفیف اثر کاهنده روی فروش داره و اینجا خب تو یه دونه حساب کل اینا اومدن و شناسایی شدن. این حساب موقع فروش کالا اتفاق میفته، اگه به هر دلیلی کالا برگشت فروش استفاده میشه. اگه در زمان فروش کالا تخفیفی ارائه شد تو حساب تخفیفات لحاظ میشه. سایر درآمدها هم سود و زیان فروش ضایعات داره، کسر و اضافات انبار داره. سایر درآمدها هزینه عملیاتی یعنی این که در راستای فعالیت عملیاتی بودن ولی جزو فروش کانال اصلی فروش ما نبودن. مثلا فروش سود و زیان مربوط به ضایعات، خب ضایعات ما در راستای فعالیت عملیاتی کالایی رو خریدیم، حالا ضایع شده به هر دلیلی در آن میفروشیمش، بازم فروش محسوب میشه، بازم عملیاتی هست ولی عملیاتی اصلی ما نیست، یعنی جزو اون کانال اصلی ما نیست، جزو سایر کانالایی که داره و اینو جدا شناسایی میکنن که بتونن گزارش‌های بهتری بگیرن، مگر میتونست همینجا هم بیاد. کسر و اضافات انبار هم همین شکله. خب انبار ما وقتی شمارش میشه انبارگردانی میشه، کسری یا اضافی داره. این کسری و اضافه رو میتونیم تو حساب کسری و اضافات انبار تو سایر درآمدها و هزینه‌های عملیاتی شناسایی کنیم. سایر درآمدها و هزینه‌های عملیاتی هم باز تو خود سایر یه سایر ساخته که اگه این دوتا نبود بیایم تو این بخش شناساییش کنیم. میتونه هر چیزی باشه دیگه، هر چیزی که عملیاتی باشه ولی جزو این موارد بالا نباشه. اینم میبندیمش. گروه حساب بهای تمام شده کالای فروش رفته. ببینید این گروه حساب بهای تمام شده کالای فروش رفته تو شرکت‌های بازرگانی، تو خدماتی ها نبود، تو بازرگانی ها هستش، تو تولیدی ها هم هستش، چون هم تولیدی ها هم بازرگانی ها فروش کالا دارن و بهای تمام شده کالای فروش رفته قطعا دارن. بازش که بکنیم یه حساب کل داره بهای تمام شده کالای فروش رفته، یه حساب البته اینجا چند تا حساب معین داره بسته به نوع فروشش که داخلی یا خارجی یا خدمات بوده، اومده بهای تمام شده اون کالا و خدمات خودشو ساخته. اینم به این شکل. این ببینید یه توضیح اجمالی همینطوری بدم، شاید بگید این بهای تمام شده اصلا چی هست. ببینید توی حسابداری که نگهداری موجودی کالامون از نوع دائمی باشه، زمانی که ما فروش انجام میدیم یه سند میزنیم، فروشمون رو بستانکار میکنیم، حساب‌های دریافتنیمون رو بدهکار میکنیم. اما حساب اون فروشی که بستانکار شده نشون دهنده خروج کالا از انبار ما نیست. یه دونه سند دیگه باید بزنیم، موجودی کالامون رو بستانکار کنیم، چی رو بدهکار کنیم؟ بهای تمام شده کالای فروش رفته. حالا خود بهای تمام شده کالای فروش رفته فرمول داره، یعنی اینجوری نیستش که همینجوری بیایم بگیم خب مثلا 100 ریال بستانکار میشه، بدهکار میشه. یه فرمول داره که مثلا شرکت‌ها از طریق لایفو، از طریق میانگین موزون متحرک یا شناسایی ویژه میان ارزش بهای تمام شده رو محاسبه میکنن. مثلا تو نرم افزار سپیدار اگه علاوه بر سیستم حسابداری مشتری‌ها سیستم انبار رو داشته باشن، خود سیستم انبار میاد برای ما بهای تمام شده رو به روش میانگین موزون متحرک روزانه حساب میکنه و اینم
یه مدل آپشن هست که تو رو سپیدار وجود داره، روی ماژولای دیگه‌اش، روی ماژول حسابداری نیست، ماژولای دیگه‌اش وجود داره. حالا من تو همین دوره مقدماتی که دارین شما تماشا می‌کنین برسیم به فصل انبار، بهتون بحث بهای تمام شده رو آموزش میدم، نگرانش نباشید. حتما لزوما نیازی نیست برین سراغ دوره‌های پیشرفته، تو دوره مقدماتی همینو بهتون آموزش خواهم داد. خب بریم به سراغ هزینه‌های عملیاتی. شرکت‌های بازرگانی مثل خدماتی، مثل پیمانکاری، مثل تولیدی یه سری هزینه‌ها دارن در راستای فعالیت عملیاتیشون، بعد یه سری هزینه‌ها رو انجام بدن که بتونن ادامه بدن کار خودشونو. میشن هزینه‌های عملیاتی. یه بخش بزرگیش میشه هزینه‌های حقوق دستمزد که همون حقوق دستمزد پرداختی پرسنله. یه بخشش میشه هزینه نگهداری کارکنان. به خود کارکنان پرداخت نمیشه ولی مرتبط با همون کارکنانه. سایر هزینه‌های عملیاتی، خب مواردی که جزو این دو تا آپشن بالا نیستن میشن سایر هزینه‌های عملیاتی. هزینه‌های استهلاک که اگه دارایی داشته باشیم، ارزش داراییامون زیاد باشه و این دارایی‌ها دارن سال به سال استفاده میشن، مستهلک میشن، از ارزششون کاسته میشه، از عمرشون کاسته میشه، میایم تو هزینه‌های استهلاک شناساییشون میکنیم. شرکت‌های بازرگانی کانال فروش دارن، برای اینکه بتونن کالاشون رو بفروشن تبلیغات میکنن، بازاریاب دارن، پورسانت میدن، هزینه‌های دیگه‌ای دارن، مثلا حالا بسته به اینکه چه مدل کانال فروشی دارن، وبسایت دارن، شبکه اجتماعی دارن، بازاریابی دارن، کارشون رو انجام میدن. مدل‌های مختلفی از همزمان میتونن کانال‌های مختلفی داشته باشن و به هر حال یه سری هزینه‌ها رو بابت فروش کالا دارن انجام میدن که میاریم توی حساب کل هزینه‌های بازاریابی و فروش. حساب هزینه حقوق دستمزد اگه باز بکنم، این بخش ما تو دوره پیشرفته ی حسابداری حقوق دستمزد خیلی باهاش کار داریم. حقوق پایه همون حقوقیه که ماهانه به پرسنل پرداخت میشه. حق مسکن خاربار در کنار حقوق پایه باید بر اساس قانون کار به کارمند بر اساس اون کارکردی که در ماه داره پرداخت بشه. پای سنوات معمولاً 1 سال بیشتر کار کنن یه چیزی به اسم پای سنوات بهشون تعلق میگیره. حق جذب مثلا یه کارمند خاص یا یه مدیر خاصی اگه جا بخواد استخدام بشه، برای اینکه اون کارمند رو بتونن جذبش کنن و البته این یه ترفندی هم هست که رو حقوق پایش نمیارن، یه حق جذب میدن که اونم جزء مزایا به مدیر داره پرداخت میشه ولی جزء حقوق پایه‌اش محسوب نمیشه که مجبور نشن یه سری چیزای دیگه رو هم بالا ببرن. حقوق پایه رو اگه بالا ببرین یه فرمولایی داره، بر اساس اون باید یه سری موارد دیگه هم بهش بیشتر بدیم. حق مسئولیت، سرپرستی، اینا مواردی که حالا توی حسابداری حقوق دستمزد من کامل همه چی رو بهتون آموزش میدم، خیلی بیشتر از این آموزش خواهید دید. حقوق دستمزد هم براش ما یه دوره مقدماتی داریم، هم دوره پیشرفته داریم. تو دوره پیشرفته دیگه خیلی کامل همه ابعاد رو بررسی می‌کنیم. تو دوره مقدماتی هم باز در سطحی که شما بتونین خیلی کارا رو انجام بدین حقوق دستمزد آموزش داده میشه. هزینه‌های کارکنان گفتم نگهداریشونه. خب یه کارمندی میره مأموریت، هزینه اقامت داره، بلیت داره، پذیرایی و آبدارخونه داریم، عیاب و ذهاب داریم، ناهار داریم. ممکنه البته ناهار میتونه حالا به عهده شرکت نباشه ولی اگه به عهده باشه اینجا میایم ثبتش میکنیم. کارمند میخواد آموزش ببینه، سرویس بیمه هست، چیزای مختلفی که حالا مربوط به کارمندا به خودشون پرداخت نمیکنیم ولی مرتبط با همون کارمندا هستش. سایر هزینه‌های عملیاتی، هزینه‌هایی که جزو این موارد نباشن میشن سایر هزینه‌های عملیاتی. خودش دوباره کلی دسته‌بندی داره. هزینه‌هایی که مربوط به شرکته، از آب و برق و گاز گرفته، هزینه پست و بیمه و مطالبات و قطعات و اینترنت و پشتیبانی نمیدونم نرم افزار و تعمیراتی که داریم و همه اینا اینجا میاد و اینا نمونه است. یعنی شما بسته به اینکه کسب و کارتون چه مدل کسب و کاریه، چه کارایی انجام میده، اینجا میتونید حساب‌های متفاوتی رو داشته باشین. هزینه‌های استهلاک، خب شما دارایی دارین، داراییتون داره مستهلک میشه، هر سال داره عمرش کم میشه، هر سال داره هزینه‌ای رو برای شما به وجود میاره. این هزینه‌ها رو باید شناسایی بکنیم. اگه بخوایم سود و زیان دقیقی داشته باشیم این هزینه‌ها باید شناسایی بشه و هر سال از سود و زیان کم بشه تا سود و زیان دقیقی به ما بده، چون دارایی یه عمری داره، بعدن که عمرش تمام بشه دوباره باید جایگزین بشه، یه دفعه بعد یه هزینه دیگه‌ای صورت بگیره و این هزینه‌ها حسابش باید همیشه وجود داشته باشه تا اون شرکت یه وقت اشتباهاً فکر نکنه داره سود کنه ولی در اصل تو زیان باشه. هزینه‌های بازاریابی و توزیع و فروش، گفتم هزینه‌های مربوط به فروش باشه، تبلیغات، شرکت در مناقصه، هزینه‌های نمایشگاه، مثلا یه غرفه‌ای بخوان تأسیس بکنن، پورسانت بخوان پرداخت بکنن به همکار در فروشایی که میرن براشون مشتری پیدا میکنن و موارد دیگه. این هم از هزینه‌های
عملیاتی. دیگه چی داریم؟ سایر هزینه‌ها و درآمدهای غیر عملیاتی. یه سری هزینه‌ها یا درآمدها هم هستن که در راستای فعالیت عملیاتی شرکت به وجود نمیان، مثلا سرمایه‌گذاری تو بورس، مثل سرمایه‌گذاری‌های بانکی، مثل کارمزدایی که ما میدیم برای وامایی که دریافت میکنیم. اینا خب چیزایی هستن که ممکنه ما ببینید اینجا مثلا هزینه بهره وام بانکی آورده، کارمزد خدمات بانکی آورده. این سری هزینه‌ها هستن که در راستای فعالیت عملیاتی نیستن و اینا جزء هزینه‌های غیر عملیاتی، بازم هزینه است ولی غیر عملیاتیه. ما جداشون میکنیم که بتونیم جداگونه گزارش بگیریم، مگر نه از نظر ماهیت که عملیاتی غیر عملیاتی بودن توی صورت نهایی سود و زیان ما تأثیری نداره، ولی جداگونه گزارش دهی میشن تا ما حساب کتابمون رو بهتر بتونیم داشته باشیم. درآمدش هم مثالش بخوام براتون بزنم، یه جا سرمایه گذاری کردیم توی شرکتی، توی یه سازمانی و اون سازمان آخر سال به ما سود میده از سرمایه گذاری که ما کردیم، اون میشه درآمد غیر عملیاتی اون شرکت. یعنی شرکت الف که کارش یه چیز دیگه است رفته تو شرکت ب سرمایه گذاری کرده، شرکت ب پایان سال یا تو زیان یا تو سوده و شرکت الف چون سهام اون شرکت خریده تو سود و زیان شریکه. خیلی ساده. بخش حساب انتظامی، جایی که ما اسناد تضمینی به نفع یا به عهده شرکتمون رو میایم ثبت میکنیم. بچه‌ها کلی میخوام این بخش رو توضیح بدم. ببینید ما تو فعالیتی که شرکت‌ها دارن علاوه بر رویدادهای مالی، یه سری رویدادها هم هستن که شاید رویداد مالی محسوب نشن، از نظر ارزشی قابل اندازه‌گیری هستن به صورت ریالی یا به صورت ارزی، حالا به هر نحوی، ولی رویداد مالی نیستن. مثلا وقتی یه شرکتی میخواد در یک مثلا یه کارمندی میاد یه شرکتی استخدام میشه، شرکت بابت اینکه اون کارمند رو استخدام کنه ازش یه سفته یا یه سند تضمینی میگیره. اون سنده روش مقدار و ارزش ریالیش نوشته شده، ولی به احتمال خیلی زیاد هیچ وقت اون سنده ازش استفاده نمیشه و موقعی که اون سنده داره رد و بدل میشه هم هیچ رویداد مالی اتفاق نمیفته. اما به دلیل اهمیت موضوع اسناد تضمینی خب خیلی مهمن. مثلا یه شرکتی میخواد یه وامی از بانک بگیره، میره سند ساختمون شرکت رو در گرو بانک میذاره. این بعد خب تو حسابای انتظامی ثبت شه، چون روی یه رویداد مهمه. شاید رویداد مالی محسوب نشه ولی از نظر مالی قابل اندازه‌گیریه. ما میدونیم سند ساختمون شرکتمون چقدر ارزش داره و وقتی اینو در گروه بانک میذاریم یک رویداد مهم محسوب میشه، هرچند رویداد مالی نباشه. استفاده کننده های ما مثل سهامدارا، مثل حسابرسا، مثل بقیه اشخاصی که دارن گزارشگیری میکنن از شرکت، این رویداد رو باید بدونن که سند ساختمونه مثلا شرکت فلان که یک ساختمون بزرگ و ارزشمندی هم محسوب میشه در گروه بانکه برای وامی که دریافت کرده و بابت همین یه بخش حساب انتظامی به وجود اومده تا این موارد اینجا ثبت بشه. دیگه من بازش نمی کنم. حالا یا حسابای تضمینی ثبت میشه اینجا یا حسابای واسط ثبت میشه. حسابای واسط هم حسابایی هستن که رویداد مالی محسوب میشن ولی ارزش ریالی ندارن، هیچ وقت هم مانده‌دار نمیمونن. مثلا حساب واسط خزانه داری که یه حسابیه که بیشتر چون ما داریم رو نرم افزار کار میکنیم، بعضی نرم افزارا یکم محدودیت دارن و محدودیت از نظر حسابداری ایجاد میکنن، بعضی وقتا ما رو مجبور میکنن یه سری واسطا بسازیم. واسط خزانه داری، واسط انتقال بین انبار، یه سری حسابایی هستن که ما اگه بخوایم یه سری رویداد رو انجام بدیم مجبور میشیم از حسابای واسطی که نیازی نیست تو صورت‌های مالی گزارش دهی بشن استفاده کنیم. یه نکته هم که هست، این موارد همه رو می‌بینید، اینا همه تو صورت‌های مالی ما گزارش دهی میشن. این چند تای بالایی تو صورت مالی از اولی تا حقوق مالکانه تو ترازنامه میان، از فروش تا سایر هزینه و درآمدهای غیر عملیاتی توی سود و زیان میان، ولی حساب انتظامی هیچ کجا تو صورت‌های مالیمون درج نمیشن به جز یادداشت‌های توضیحی. خب بچه‌ها اینم از تعریف ما در این جلسه از کدینگ شرکت‌های بازرگانی. امیدوارم که نکات خیلی خوبی رو تونسته باشم بهتون انتقال بدم و من بیشتر هدفم این بود که ویدیو رو ضبط بکنم یا ویدیوهایی رو ضبط بکنم، چون توی چند قسمت بعدی ما کدینگ تولیدی و پیمانکاری هم خواهیم داشت.
بیشتر قصد این بود ویدیویی رو ضبط بکنم که بیاد کامل کدینگ رو بهتون دونه دونه هر حساب رو تحلیل بکنه. نکته‌ای که هست، شما فرض نکنید این کدینگ ثابتیه و حتما باید برای شرکت‌های بازرگانی از همین استفاده کنید. میتونید از این نمونه الگو بگیرین و تو نرم افزار خودتون، تو شرکت خودتون پیاده سازیش کنین، ولی خب ممکنه تو بخش هزینه ها، فروش، درآمدها، دارایی‌ها نیاز باشه تغییراتی هم بدین، چون شرکت شما ممکنه ساختار متفاوتی داشته باشه، حسابای جدیدی نیاز داشته باشه. حتی من شاید حسابای اضافه‌ای مثلا برای شما توضیح داده باشم که نیاز نداشته باشه اصلا تو نرم افزارتون داشته باشینشون. اینا رو در نظر داشته باشین. من تو اینترنت داشتم نگاه می‌کردم، وقتی ما سرچ می‌کنیم کدینگ حسابداری، تعریف کدینگ حسابداری، ویدیوهای خیلی خوبی میاد توضیح میده در مورد کدینگ حسابداری، ولی به شخصه نتونستم ویدیوی خیلی کاملی پیدا کنم که بیاد کدینگ حسابداری رو باز بکنه، دونه دونه حساب معینا رو توضیح بده و هدف این بود که این جای خالی رو براتون پر بکنم و دیگه شما وقتی سرچ میکنین کدینگ بازرگانی، کدینگ خدماتی، کدینگ تولیدی، بتونید حداقل از ویدیوهای رایگان حساب تویوب استفاده کنید و این موارد رو آموزش ببینید. هرچند که ویدیوهای دیگر مجموعه ها و دیگر همکارانم بسیار عالی بود، محتوای بسیار عالی رو ارائه دادن. منم در کناری سعی کردم باز در راستای تکمیل تر شدن آموزش‌های دیگر مؤسسات این ویدیوها رو برای شما تهیه کنم. شاید نیاز شما هم نباشه، نیاز نباشه این همه دقایق رو تماشا بکنید، همه اینا رو مسلط باشین، ولی برای دوستانی که دارن حسابداری یاد میگیرن، اوایل کار هستن، این موارد به نظرم یه ذره گیج کننده است. وجود یه سری ویدیوها که خیلی کامل و ریز توضیح بده میتونه کمک کننده باشه. خیلی ممنون که این ویدیو رو تا آخر تماشا کردین. من شما رو میبرم چند لحظه روی اسلایدم. ازتون ممنونم که تا اینجا همراه من بودین. اگه دوست داشتید ویدیوهای بیشتری از مجموعه حساب تویوب نگاه کنید، ما کانال یوتیوب داریم. اولین جایی که ویدیوها منتشر میشه کانال یوتیوبه. اگه دوست داشتید نوتیفیکیشن دریافت کنید از ویدیوهای جدید، میتونید ما رو تو کانال یوتیوب سابسکرایب کنید. همچنین اینستاگرام داریم، گروه و کانال تلگرام داریم. اینستاگرام و گروه کانال تلگرام حالت اطلاع رسانیه، یعنی ویدیوها فقط تو یوتیوب، بعد از یوتیوب میره رو وبسایت و از طریق اینستاگرام و گروه تلگرام هم میتونید اونا رو تماشا کنید. در قسمت قبلی ساختار شرکت‌های بازرگانی رو با هم بررسی کردیم. این جلسه هم که کدینگ بازرگانی بود. جلسه بعدی میشه ساختار شرکت‌های تولیدی و جلسه بعدش هم کدینگ شرکت‌های تولیدی رو با هم دیگه خواهیم داشت. تا ویدیوی بعدی شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدایا رو نگهدارتون.